داستان نسترن قسمت آخر. فرداش نصف بیشتر پولی که به رامین داده بودم و ازش گرفتم. مجرم میگفت همه‌شو بگی، ولی دلم نمیخواستی که باهاش هم کلام بشم. برای همین تلخ خندیدم و گفتم همین برام کافیه، اونم باشه صدقه سرم، باشه تاوان اعتماد بیجام. رامین شبش زنگ زد و هرچی ازش میدونستم بهش گفتم. با هم دعوای بدی کردیم. رامین مدام تهدیدم میکرد و پولشو میخواست، ولی گفتم این نصف پولیه که ازم گرفتی، بقیه‌شم میبخشم بهت، صدقه سرم، فقط دیگه نمیخوام ریخت نحستو ببینم. بار دیگه به خطم زنگ بزنی همین پولو خرج میکنم، آدم میفرستم سراغ جوری حالتو بگیرن که نتونی نفس بکشی. به اندازه تمام سختی‌هایی که کشیده بودم لحنم سرد و ترسناک شده بود. رامین چند روز مزاحمم شد، ولی وقتی دید دستش به جای بند نیست بیخیالم شد. دیگه از اون وقت منیره اجازه نداد تنهایی برم بیرون. بعد یه مدتم رامین از اونجا رفت تو یکی دیگه، اونجا سوپرمارکت زد. زندگیم دوباره داشت برمیگشت به روال قبل، با این تفاوت که اعتمادمو به همه از دست داده بودم. سرشکسته تر از قبل بودم و غمگین تر. نزدیک 17 سالم بود. 4 سال بیخبری از خانواده، 3 سال از فرارم میگذشت. دلم پر میزد خبر نسرین رو بگیرم، ولی نه شماره‌ای داشتم ازش نه جرأتشو داشتم. دلم میخواست بدونم رفتم چی شد و چیکار کردن. دست به دامن معین خانم شدم. باهاش گاهی تماس میگرفتم و حالشو میپرسیدم. من این زندگی رو مدیون اون بودم، وگرنه الان باید لگن زیر بتول خانم رو جابجا میکردم. از من این خانم خواستم یه جوری خبر خانواده‌مو بگیره. با کلی شرم و خجالت ازش خواستم، ولی اون با مهربونی قبول کرد و من رو شرمنده کرد. دل تو دلم نبود که خبر بده. مدام راه میرفتم و صلوات میفرستادم تا بالاخره شب زنگ زد. قلبم ریخت و با ترس و لرز جوابشو دادم. با شنیدن حرفاش هر لحظه شوکه‌تر میشدم. ببین نسترن، نمیدونم حالا دقیقاً پدر مادرت بودن یا نه، ولی آدرس همونی بود که داده بودی. به بهونه خواستگاری و امر خیر از در و همسایه تحقیق کردم. گفتن یکی از دختراش فرار کرده، به خاطر بی‌آبرویی فرار کرده با یه پسر و پدر مادرش عاقش کردن. میگفتن تا یه سال دنبالش بودن، ولی بیخیالش شدن دیگه. از نسرین هم کلی تعریف کردن و میگفتن وسط خوبیه، فقط خانواده خوبی نیستن. مدام صدای دعوا و داد از خونه میاد، مثل اینکه داداشات ناسازگاری میکنن با پدرت. دیگه چیزی نمیشنیدم. این چه پدری بود که برای ناموس خودش حرف درآورده و چه پدری بود که به جای پشیمونی منو بی‌آبرو کرده بود که حرف مردم بخوابه. از ته دلم خوشحال بودم که خودم رو نجات دادم. از ته دلم خدا رو شکر کردم که من این خانم رو داشتم. همه حرفهای دلم رو به زبون آوردم و 1000 بار از من این خانم تشکر کردم. اونم با دیدن وضعیت خانواده‌ام بازم تاکید کرد که هیچ وقت سمتشون نرم، چون ممکنه بلای سرم بیارم. چند وقتی بود که گاهی تار میدیدم و سردردهای عجیبی میگرفتم. فکر میکردم به خاطر فشار زیاد کاره، برای همین بی‌تفاوت بودم، ولی کم کم شدید و شدیدتر شد، تا جایی که یه روز حین کار قش کردم. وقتی به هوش اومدم بیمارستان بودم. اونجا بود که فهمیدم تومور مغزی دارم و خوشبختانه خوشخیم هستش. غم عالم به دلم نشست. بیکسی و بدبختی کم بود، بیماری هم اضافه شد. اونجا فهمیدم نعمت سلامتی مهمترین نعمتیه که داریم، ولی به چشممون نمیاد تا از دستش ندیم. قدرشو نمیدونیم. منیره برام اشک میریخت و نگرانم بود. گوهر و خانواده‌اش هم اومدن و برخلاف تصورم برام کم نذاشتن. باید جراحی میشدم، ولی هزینه‌اش بالا بود. حتی با پس‌اندازم هم نمیتونستم حتی 1/3 هزینه رو پرداخت کنم. گوهر خانم و شوهرش تمام هزینه‌های عمل رو به عهده گرفتن و گفتن به چیز جز سلامتیم فکر نکنم. تو اوج ناامیدی حضورشون مثل معجزه بود برام. مونده بود رضایت عمل که میگفتن رضایت پدر لازمه. شوهر گوهر خانم باهاشون صحبت کرد و گفت پدر مادرم فوت کردن و قیم ندارم. از بچگی هم پیش خودشون بزرگ شدم و خواست خودش رضایتنامه رو امضا کنه. قبول نمی‌کردم. با کلی بدبختی بالاخره رضایت صادر شد. احتیاج داشتم که پدرم بالا سرم باشه، دست مادرم روی سرم باشه و خواهرم کنارم باشه، ولی هیچ کس نبود. نمیدونستم زنده بیرون میام از اتاق عمل یا نه، ولی دلم میخواست از آخرین بار ببینمشون، اما غیر ممکن بود. با یه دل پرقصه رفتم اتاق عمل و بعد چند ساعت با خواست خدا زنده و سالم اومدم بیرون. منیره، گوهر و خانواده‌اش هوامو داشتن و نذاشتن احساس بیکسی کنم. گوهر همش فکر میکرد به خاطر کار کردن زیاد تو ویلاش بوده که این بلا سرم اومد و احساس گناه داشت. ولی من مطمئنش کردم که قسمت و سرنوشتم این بودم. وقتی برگشتم ویلا دیگه نذاشتن کار کنم و تو چند ماه ازم مراقبت میکردن. شرمنده و معذب بودم. من رفته بودم اونجا که کار کنم، نه اینکه باری روی دوششون باشم. با بهتر شدنم کم کم با خواست خودم بلند شدم از جام تا بتونم آروم آروم کار کنم. نمیخواستم از مدار زندگی خارج بشم. هنوزم گاهی سرگیجه و تهوع میومد سراغم، ولی خیلی کمتر. یه سالی از عملم میگذشت که یه روز گوهر خانم منو کشید یه گوشه و گفت نسترن جان، اهل ازدواج هستی یا نه؟ شوکه شدم، ترسیدم اینم مثل عباس آقا باشه.
تو سکوت با نگرانی نگاهش کردم که همه چیزو از چشمام خوند و با اطمینان گفت میدونم به خاطر تجربه تلخ گذشته‌ات هزار جور فکر اومده سراغت، ولی این یکی 25 سالشه، با پدرش یه مزرعه شالیکاری دارن و ما هم برنجامون رو ازشون میگیریم. پسر چشم و دل پاکیه. چند وقتی مادرش براش دنبال یه دختر پاک و کدبانو میگرده. خانواده بسیار خوبی هستن و بهشون اعتماد دارم. گوهر خانم شروع کرد به تعریف و تمجید از خانواده حمید و من نمیدونستم باید چه جوابی بدم. قرار شد یه جلسه بیان و ببینمشون. میترسیدم از گذشته، از اینکه با شنیدنش پیش گوهر خانومم شرمنده بشم. حمید و خانواده‌اش اومدن اونجا و برای اولین بار دیدمش. قد بلند بود و چشم و ابرو مشکی. چشم پاک بودنش از همون اول به چشم میومد. سرشو بلند نمیکرد که مستقیم نگام کنه. پدرش خوشرو بود و مادر پیرش بانمک و مهربون. تو زلزله رودبار بیشتر فامیلاشون از دست داده بودن. خواهر بزرگه حمید هم فوت شده بود. وقتی چای رو بردم نگاه تحسین برانگیز مادرش رو دیدم. حمید با لبخند محجوبی چای رو برداشت و پدرش با خنده گفت به بچه عطر و بوی داره این چای. حس خوبی داشتم ولی ترس مانع از خوشحالیم میشد. قرار شد با حمید صحبت کنم. تصمیم داشتم همه چیزو بهش بگم، از خانواده و فرارم، از بیماریم، از رامین و قلب شکستم. فکر میکردم الان بلند میشه و میره، ولی تا آخر حرفامو گوش کرد و با لبخند گفت تا حالا کسی بهت گفته چقدر شجاع و قوی هستی؟ همین جمله کافی بود تا قلب شکستم آروم بگیره. انگار منتظر بودم از یکی این جمله رو بشنوم و کی بهتر از حمید. اون شب کلی با هم صحبت کردیم و فهمیدیم چقدر نقاط مشترک داریم. انگار خدا صدای دل شکستم و شنیده بود و حمید و خانواده‌شو برام فرستاده بود. همه چیز خیلی سریع اتفاق افتاد. با کمک شوهر گوهر خانم و پدر حمید از دادگاه نامه گرفتیم و با هم عقد کردیم. زندگی به من روی خوشش رو نشون داد و حمید برام شد مرهم دردام. پا به پای هم کار کردیم و با خوب و بد زندگی ساختیم. 2 سال از زندگیمون میگذشت که خدا نیلوفر قشنگمو بهم داد. زندگیم رنگ و بوی دیگه ای گرفت. هر کمبودی توی زندگیم داشتم و نذاشتم دخترم داشته باشه. به پیشنهاد حمید یه سفر به شهرم داشتم. هنوز استرس و ترس دست و پامو میلرزون. با یه جعبه شیرینی رفتیم خونه معین خانم تا برای تمام کمکاش ازش تشکر کنم. اونجا فهمیدم پدرم به خاطر بدهی زندانی شده و مادرم زمینگیر شده به خاطر فشار کاری که روش بوده. نسرین ازدواج کرده بود و داداشام هر کدوم به یه شغل مشغولن تا بدهیای پدر رو بدن. دلم می‌خواست به دیدن نسرین برم ولی آدرسی نداشتم. دلم می‌خواست مادرم رو ببینم، حتی اگه برادرام کتکم می‌زدن. رفتم جلوی در و تمام خاطرات از جلوی چشام رد شد. حمید با اخم به خونه عباس آقا نگاه می‌کرد و حالتش چقدر به نظرم شیرین اومد. طول کشید تا در باز شد و با دیدن رضا برادرم یه لحظه پاهام لرزید. نیلوفر بغلم بود و رضا با تعجب بهمون نگاه می‌کرد. نبض شقیقش میکوبید و خشم رو از چشماش میخوندم. خواست دست روم بلند کنه که حمید اومد جلو و نذاشت. با حمایت حمید دلم قرص شد و گفتم داداش اون موقع که میخواستن خواهر 13 سالت رو به یه پیرمرد بدن باید غیرتت میجوشید. نه الان من پاک زندگی کردم که خدا یه آدم پاک و سر راهم قرار داد. یه نگاه به دستام بنداز. اینقدر کار کردم که همش زخمی و زیلیه. برای پول حلال جون کندم و نذاشتم کسی نگاه چپ بهم بندازه. غیرتت رو جای دیگه باید خرج میکردی. چیزی نگفت و دقیق بهم خیره شد. دلتنگش بودم ولی نمیذاشتم کسی بهم زور بگه. مادرم پیر و افتاده شده بود. با دیدنم شروع به گریه کرد و چیزی نگفت. با خانوادم رابطه‌ای ندارم به جز نسرین. گاهی با هم تماس داریم ولی شوهرش خوشش نمیاد با من رابطه داشته باشه. به خاطر فرارم همه بهم یه چشم دیگه نگاه میکردن ولی مهم نبود. مهم من بودم و حمید و نیلوفر و نیما بچه‌هامون. زندگی اولش روی بد نشونم داد ولی رفته رفته پاداش تمام صبرها و مقاومت‌هامو گرفتم. پایان.